سلام دوستان، به کانال باید بدانیم خوش اومدید. در این برنامه از باید بدانیم به برخورد هانی توسلی با شادی امین و صحبتهایی که راجع به کشته شدگان خیزش انقلابی انجام داده میپردازیم. اما قبل از هر چیز در این قسمت زیر همین ویدیو عضو کانال ما بشید و برای اطلاع از آخرین ویدیوهای ما روی زنگوله کنارش کلیک کنید. دوشنبه 14 فروردین ماه، هانی توسلی، بازیگر شناخته شده سینما و تلویزیون ایران، با انتشار پستی در اینستاگرام خود، با اشاره به شرایط جامعه ایران پس از خیزش انقلابی زن زندگی آزادی، از کنارگیری موقت خود از دنیای بازیگری خبر داد و نوشت: راستش من فعلا قرار نیست بازی کنم. حالم خوش نیست. نه تئاتری در کاره، نه فیلمی، نه سریالی. تئاتری رو در مرداد ماه 1401 قرارداد بسته بودم برای اجرا در فروردین و اردیبهشت 1402 که با توجه به شرایط جامعه و حال روحی خودم عذرخواهی کردم. صحبتی هم برای حضورم در ادامه نقشم در فیلم زخمکاری کردن با من که اونم عذرخواهی کردم و گفتن زمان داریم و باز فکر کن. همین. وضعیت فعلی من همینه. نمیدونم تا چه زمانی، ولی به هر حال این روزها اگه خبری دیدین که مربوط به حضور من به عنوان بازیگر در کاری بوده، اون خبر درست نیست. به امید روزهای بهتر. با آغاز خیزش انقلابی پس از کشته شدن ژینا امینی، بسیاری از هنرمندان مراسم‌های حکومتی و حضور در عرصه سینما رو که تحت نظارت حکومت هست رو تحریم کردن. هانی توسلی هم جز نخستین هنرمندانی بود که مراسم حکومتی جشنواره فجر رو تحریم کرد. هانی توسلی برای زنده نگاه داشتن درد و رنجی که به زنان و دختران ایرانی در این کشور وارد میشه، به صورت نمادین تصویری رو برای پروفایل اینستاگرام خود انتخاب کرده که خون از گوش زنی جاریه. روز 4 شهریور 1402، هانی توسلی در صفحه اینستاگرام خود در قالب استوری با انتشار عکسی که از شادی امین و صفحه فرشته حبیبی اشتراک گذاری کرده بود، در بالای اون نوشت: یه سوال از این خانم، شما خجالت نمی کشید؟ نه جدی خجالت نمی کشید؟ مرزای وقاحت رو جابجا کردید خانم امین. فرشته حبیبی در این پست راجع به شادی امین نوشته بود: چند ماه قبل که شادی امین با ادعای طرفداری از حقوق دگرباشان جنسی و جامعه کویر درباره گرایش جنسی متفاوت نیکا حرف زد، موجی از اعتراض خطاب به او شکل گرفت، تا جایی که خانواده نیکا، خواهرش و آتش شاکرمی ناچار به واکنش شدند و گرایشات نسبت داده شده به نیکا رو انکار کردند. قرار دادن خانواده داغدار در چنین موقعیتی، اون هم زمانی که هنوز بار غم سنگینی روی دوششون آوار بود و از طرفی در احاطه فشارهای امنیتی هم بودن، منصفانه نبود و اصلا شاید مغرضانه هم بود. حالا خانم امین در سخنرانی دیگه برخی از کشته شدگان اعتراضات اخیر رو به عنوان دگرباش جنسی معرفی میکنه و سخن از گرایش جنسی مرشاد و سارینا به میون آورده و دوباره خانواده ها رو ناچار به اعلام موضع و تصحیح این ادعا کرده. البته که در اینجا کسی انادی با احقاق حقوق جامعه کویر نداره و حتی توییت پدر مرشاد با این کلمات آغاز شده: با احترام به تمامی گرایشات جنسی، اما سوالی که مشخصا باید بپرسیم اینه: وقتی کسی در زمان حیاتش به هر دلیلی درباره گرایش جنسیش حرف نزد و خانواده و نزدیکانش هم ادعاهای مطرح شده رو رد میکنن، چرا و چگونه میگید ما اونها رو به عنوان کویر شناسایی کردیم؟ برای سوء استفاده سیاسی از نام و گرایش جنسی کشته شدگان عزیز ماهای اخیر هیچ توضیحی کفایت نمیکنه. از رنج مردم و از خون مردم برای خود کلاه دوختن. خانواده نیکا شاکرمی از کشته شدگان اعتراضات اخیر در ایران با انتشار بیانیه‌ای میگن: نیکای نوجوان دگر جنسگرا و در ابتدای راه تجربه های زیستی و کشف هویت جنسیش بوده. این بیانیه واکنشی به شادی امین از فعالان حقوق اقلیت‌های جنسیه که پیش از این جایزه پدیداری لزبیان‌ها رو به نیکا تقدیم کرده بود. شادی امین هنگام دریافت این جایزه گفته بود: نیکا یکی از صدها و حتی هزاران اعضای جامعه LGBT بود که زندگیشون رو برای پیروزی این انقلاب به خطر میندازن. تصاویر دوستی‌هاشون، ویدیوهای کلامشون و عکس‌ها و پست‌های شبکه‌های اجتماعیشون ما رو به سوی عشق همجنس‌خواهانه و زندگی کویر اونها رهنمون میشه. اشاره خانم امین به مطلبیه که در مورد دوستی نیکا با یه دختر آلمانی در نشریه آلمانی زبان تسایت منتشر شده.
آتش شاکرمی، خاله نیکا، در واکنش به سخنان خانم امین با انتشار بیانیه‌ای در صفحه اینستاگرامش نوشت: آیا میشه روی دوستی دو نوجوان 15-16 ساله، یکی در آلمان دیگری در ایران، با قطعیت نظر داد؟ لازم نبود شما با خانواده‌اش تماس بگیرید و در این مورد سوال کنید تا شفاف سازی بشه؟ اما شادی امین کیه؟ شادی امین فعال حقوق بشر اهل ایرانه که در آلمان اقامت داره. او یکی از مدیران سازمان عدالت برای ایران و مسئول و هماهنگ کننده شبکه همجنسگرایان و ترانسجندرهای ایرانیه. چندین کتاب درباره تجربه زندگی همجنسگرایان و ترانسجندرها در ایران و ده ها مقاله و سخنرانی حاصل فعالیت‌های او در این حوزه است. او در سال 1997 در یکی از نخستین جلسات عمومی مربوط به وضعیت همجنسگرایان در جامعه ایرانی خارج از کشور برلین با عنوان همجنسگرایی و برخورد ایرانیان با آن سخنرانی کرده و به این ترتیب فعالیت در حوزه حقوق همجنسگرایان جامعه ایرانی را به صورت علنی آغاز کرد. شادی امین در حال حاضر مدیر سازمان ششرنگ شبکه لزبیان ها و ترانسجندرهای ایرانی و مدیر سازمان عدالت برای ایرانه. از مدت‌ها قبل جنبشی به نام من هم در بین باروان راه افتاده و افرادی که یک روز مورد تجاوز و تعرض جنسی توسط آقایان قرار گرفتن با زدن این هشتگ به این پویش می‌پیوندند. در این بین افراد مشهور و سرشناس زیادی هم به این پویش پیوستند. خانم توسلی در مرداد ماه 1400 با انتشار پستی در اینستاگرام خود مدعی شد اون هم مثل زنان دیگه در دنیای هنر مورد تجاوز قرار گرفته. بعد از حواشی زیادی که پیش اومد، متن خود رو پاک کرد و نوشت: میدونم اذهان عمومی روزی رشد خواهد کرد و ظرفیت پذیرش مشکلات زنان این سرزمین خواهد شد. روزی میاد که وقتی زنی دردی رو فریاد میزنه، همدلی و درک و فرهنگ جامعه حمایتش خواهد کرد. به امید آن روز. نیت من اعلام همدردی با زنان آزار دیده بود. خود من هم مثل خیلی ها آزار دیدم. آزار و تعرض و تبعیض جنسیتی و توهین و تحقیر زنان سالهای سالی که در ریز و درشت زندگیمون وجود داره. این ماجرا زمانی بیشتر نمود پیدا میکنه که مردان در موضع قدرت به خودشون اجازه گفتن هر حرف و انجام هر رفتاری رو میدن. کاش نترسیم. حرف زدن در مورد آزار و تعرض وقتی در جایگاه ضعیف تر باشی شجاعت و جسارت فوق‌العاده‌ای میخواد. میدونم. نکته مهمی که میخوام روش تاکید کنم اینه که قاطعانه و در نهایت صداقت اعلام میکنم دردی که از اون حرف زدم هیچ ارتباطی به هیچ کدوم از فیلمهایی که در اون بازی کردم نداره. دوستان عزیز، ممنونیم که با لایک کردن و گذاشتن کامنت از ما حمایت میکنید. اگه میخواید از آخرین ویدیوهای ما با خبر شید، ما رو سابسکرایب کنید و زنگولی کنارش رو هم بزنید. تا برنامه بعد، بدرود.